گاهی دخترونه پسرونه خانم بچه داری برس. دوستای عزیزم سلام، امیدوارم هر جای دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. امروز میخوام به چند نقطه از تهران سر بزنم. یکیش همین بازار بزرگ تهران که داریم داخلش قدم میزنیم و میخوام حالا هوای بهاری و قیمت اجناسش رو با هم ببینیم. بعد از اونم میخوایم بریم میدون انقلاب، پاتوق دانشجوهای تهران و در نهایت هم میخوایم یه قدمی توی پارک لاله بزنیم. بریم ببینیم توی این ویدیو چه خبره و امیدوارم که تا انتهاش همراه هم باشید و از دیدنش لذت ببرید. از همراهی و حمایتتونم بی نهایت ممنونم. سفیدش مطمئن نداری اصلا. تازه مطمئن کاره میخواد بریم من رد نمی‌کنم چون بری پایین. آره بعد ده سال بعد 10 تا چی بوده هستش دیگه. چاقا چند
کانادا داره. حالا یه نگاهی باید به ناقوله رو میدیم چی؟ میخوای؟ آقا اینا چنده؟ اگه جا داره
قلب فرستادی. خداحافظ.